خب اینال دال. Is there any doll? Is there a doll? رنگ زرد میگیم. Is there a doll? No. No there isn't. خب دیگه که شما انجام بدید یک دقیقه وقت دارین. Dresses لباس های زنانه. نمبر 4 و 5 انجام بده. خب نمبر 4 را باش که امی سید مرتضی بسیار غیر حاضری داره. تو بگو چقدر درس ها رو میفهمی. نمبر 4 را جملهش بگو. سوالیش بگو. Yes. Is there? Excellent. Four. Yes. 4 red dresses. Is there 4 red dresses? جوابش رو مکتوب بگم. Number 4. Is there 4 red dresses? No. There aren't. Aren't. Yes. Number 5 را پریز بگم. کدام یکی؟ دبال. آج مهدی چرا دقت نمی‌کنید؟ Okay. Number 5. Are there 4 dresses؟ یعنی آیا 4 لباس زنانه صبح وجود دارد؟ در جواب میگه نه. چرا که اینجا 3 دانه هست. 5 دانه است؟ اینجا 5 دانه. نه صبح گفته صبح. مشخص کرده صبح. رنگاش مشخص. دلیلی که ما استفاده میکنیم که رنگای از مشخص نیست. امال 5 میشه پریز میگه. Is there an umbrella? Is there an umbrella? خب جوابش را کی میگه؟ مهراب. Yes, there is. Yes, there is. Yes, there is. خب میریم در بخش بعدی. اینجا گفته که درباره اتاق خود بگیم. تو درباره اتاق خود نمیگیم، ما درباره سینک خود میگیم. خب من سوال میکنم، دانه به دانه شما جواب میدید. از مختار شروع میکنیم. مختار. Is there a door? Yes. Or are there 2 doors? Yes. So, کدام میشه yes? 1 door or 2 doors? تعدیش یست گفته. Is there 1 door or is there 2 doors? Are there 2 doors? Yes, there are 2 doors. So از تکر میگیم فریدالله. Is there a fan or are there several fans? Yes, there is a fan. So Amasha. Is there ice cream? یک اسکرین وجود دارد؟ جوابش. Yes, there is. بله وجود دارد. خب اینی پودیم نامش. خب خواجه. Is there a podium? Yes, there is. Yes, there is. صفت.
Is there, are there four walls? Yes, there was. There are two walls, I guess. Yeah, two, one, two, three. Yeah. Wall mistake. कितने nas? आज दोबारा. Are there four walls? Yes. No. No, no, no. There are two walls. خیلی خیلی مشکل چی بود؟ اینا رو یک چیز دیگه از که پرسم کنیم. Is there two students? Are there two students? No. There are there are many students. دانش آموزان زیاد است. خب دیگه is there a bag? Yes, there is. Yes, there is. Is there a box? صفت Yes, there is. And then in the media. Are there two bags? Down Ali. Yes, there is. خب فهمیدین دیگه تمرین بس سرنزی بود. خب او آخرش گفته که write what is in your bedroom. خب اینی که خانگیتون میشه درباره بدروم خود اگه نشته کردن مشکل نداره. درباره بدروم مثلا خانم شکیرا آوازخان است. درباره از او هم اگه نشته کردن مشکل نداره. یا از خود نشته کردی یا از خانم شکیرا. ها؟ نشته میکنید دیگه هرچی که نشته کردی. ها؟ و عمل کار کنیم دیگه این نمونه دیگه. سیسا یا خانم شکیرا یا از خود نشته میکنید. یا سعید که هست بزنه شما زیاد خبر دارید من خرابی نشه. خانم شکیرا همین که من گفتم باید گفتم بیادر اسکرین گفتم بیاد گفتم خانم شکیرا من چیزا داره چون او نمیشناسیم و مطمئن هستم که در این پلیر در این باید چیزا بسنده میکنید اگه که این آریانا رو میگفتیم تمام سر دامن از اون نشتیم. بریم بخش بعدی. کن کن که از بسیار یک فعل هست که در انگلیسی کارهای زیاد داره. یعنی این را در گرامر آینده میخوانید این را اکسیلری ورب میگن فعل کمکی است یا خود از این هم به تنهایی که یک فعل مستقل هست که کمک میکنه فعلهای دیگر معنا پیدا کنه. کن توانستن کن توانستن. خب در اینجا آمده یک لیسنینگ هست لیسنینگ 38 این لیسنینگش رو گوش میکنید و این شما در لیول بالاتر این مفصل میخونید من میتونستیم درباره کم و اکسیلری ورب بسیار گپا بزنم خب اینجا به همین کتاب شما بسنده میکنم کتاب ابتدایی است. Listen and repeat. I can walk and I can talk. I can't fly and I can't cry. Can you sing and can you dance? I can clap my hands. خب اول لغتاش I can walk من میتونم قدم بزنم. walk یعنی قدم زدن. دیگر لغت I can talk talk یعنی گپ زدن. I can talk من میتونم گپ بزنم. I can't fly I can't fly یعنی من نمیتونم پرواز کنم. دیگه I can't cry من نمیتونم گریه کنم.
دیگریش هست can you sing can you sing میتونی آواز بخونی دقیقا سوالیه هست دیگریش هست and can you dance میتونی رقص کنی دیگریش هست I can clap my hands clap یعنی چک چک کردن یا دست زدن این حرکت clap میگن yeah I can clap my hands چک چک کردن I can clap یعنی من میتونم چک چک کنم بسایم خب این حالت های مثبت و منفی و چی از این کار میکنیم تو اینجا بسیار آسان است فقط دمو حالت چیش منفیش کست یک باریکی داشت که اینجا توضیح داده نداده نمیکنم یا توضیح داده اول همین مثبتش یک چند مثال نشته میکنیم مثال های کتاب هست I can talk I can walk I can fly I can cry این مثبتایش هست منفیایش رو باز ما اسم نشته میکنم دیگریش هست I can't I can't talk یعنی شورت فرم از یک کمی باریکی داره خب این شورت فرم نه حالت چی منفیش امیره ما حالت چیزش نشته میکنم I cannot talk وقتی cannot رو نشته میکنید بین اینی که the can هست و اینی که the not هست فاصله نمیمانید بدون اسپیس نشته میکنه اگه چاپ کردین اسپیس نمیدین اگه نشته کردن هم بود فاصله نمیدین دیگه جای قانون نیست فقط برای کن هست وقتی منفی میشه درست این یک باریکی درباره کن هست یادتون باشه دیگری هست I can مثلا I can't walk این حالت شارتش هست حالت درازش I cannot walk دیگه cry I can't cry حالت کشیده ترش I cannot cry درسته؟ فهمیده؟ خب اینه بعد از ما تکرار میکنه I can walk I can talk I can fly I can cry خب حالا حالت منفی I can't talk I cannot talk I can't walk I cannot walk I can't cry I cannot cry excellent فهمیدین؟ و حالت سوالش بسیار آسان است دیگه فقط وقتی سوال هم میکنین کار در اول میارین بسیار آسان خب کم در از اینجا کار میکنه کن یه حالت سوالیش هست بله Can I talk? Can I talk? Can I walk? Can I fly? Can I cry? آیا میتوانم صحبت کنم؟ آیا میتوانم قدم بزنم؟ آیا میتوانم پرواز کنم؟ آیا میتوانم گریه کنم؟ فهمیدید؟ اوکی. Now این تمرین پایان نشته کرده که this is Naomi نام دخترم نایومی هست feel what she can and can't خب اینا رو که انجام داده میتونه تیک مارک شدن مثلا پلی کتابی که هست تیک مارک شده خب به معنی ازی که هست که کتاب خواندن میتوانه در پلی تو به فوتبال چلیپا شده به معنی ازی هست که فوتبال کردن نمیتونه خب اینا رو بکنید خانه خلیره
Çok beşi kalıyormuş. Short, short, short. تو در کجا هستی؟ نه اینجا با اسکیلش نیست. یا کنت نشتن میکنی یا کن نشتن میکنی. خانه خالی یا کن نشتن میشه یا کنت. با اسکیل نشتن نمیکنی. چهارم she can ride a bike. خب این چند تا لغت جدید است. امیر ما راون پیدا بودیم در چه گروه بودیم. یک لغت جدید اینجا هست ride هست. خب دیگه یک لغت دیگه هم داریم drive هست. این دو تا نوع است. ride خب شما میتونید ride a bike نشته کنید. دیگه ride a horse میتونید نشته کنید. دیگه ride a car میتونید نشته کنید. اما وقتی کار درایو اومد تنها کار شامل میشه. بچه ها دو لغت جدید است. آدیو از تقریبا یک معنا میده. رایت و درایو. خب آدیوش تقریبا یک معنا است. رایت یعنی رانندگی کردن یا دریوری کردن. خب شما میتونید راید را با موتور استفاده کنید. راید را به بایک موتورسیکل و دیگه موتور بایک. بایک یعنی بایسکل. خب موتورسیکل که هست موتور بایک. هم برای موتور بایک و هم برای بایک استفاده کنید و برای هورس از سواری هم با راید استفاده میشه. I ride a horse. اما درایو که هست تنها با موتور است. drive a car. خب اینا تکرار میکنه. I can ride a car. I can ride a bike. I can ride a motorbike. I can ride a horse. Very drive. I can drive a car. خب میدونید دیگه محل استفاده شه. خب